بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام و درود بر شما همراهان گرامی. به این بخش از اخبار شبانگاهی خوش آمدید. من مهدی بهنام در جوار حرم آقا ابا عبدالله الحسین علیه السلام در خدمت شما بینندگان عزیز هستم. سرخط خبرهای امشب. تازه ترین گزارش فریدم هاوس همراه با نقصی بزرگ در نپرداختن به مخالفان مذهبی. مساجد و کلیساهای سبز، تلاش میان ادیانی در اندونزی برای حفظ سیاره زمین. و مدیر منابع آب کربلا با هماهنگی میان اداره منابع آب، اداره آب و اداره فاضلاب کربلا و افتتاح پروژه‌های بزرگ برای آب رسانی به کربلا، چشم‌انداز 50 میلیون زائر غیر قابل دسترسی نیست. شب شما بخیر. تازه ترین گزارش فریدم هاوس حاکی است ایجاد محدودیت سفر برای مخالفان سیاسی رویکردی تاکتیکی از سوی دست کم 55 حکومت در دنیا است. همکارم ضمن اشاره به گزارش خانه آزادی در گزارش خود آن را مورد نقد قرار داده که با هم می‌بینیم. خانه آزادی یک سازمان مردم نهاد فعال در آمریکا است که 83 سال است برای حمایت از دموکراسی و ترویج آن با بودجه دولت آمریکا فعالیت می کند. گزارش خانه آزادی در روز پنج شنبه اول شهریور بر اساس گفتگو با 31 نفر از مخالفان حکومت‌های حاکم بر عربستان سعودی، نیکاراگوئه، بلاروس، رواندا، چین، هند، اریتره، مصر، بحرین، کویت، امارات متحده عربی، ایران و تعدادی کشور دیگر تنظیم شده است. این افراد خود محدودیت‌هایی را از سوی حکومت‌های خود تجربه کردند. به گفته خانه آزادی، این حکومت‌های تمامیت‌خواه سلب شهروندی، مصادره گذرنامه و خودداری از اعطای خدمات کنسولی به مخالفان سیاسی خود را نیز برای ایجاد محدودیت در آزادی رفت و آمد آنها به یک ابزار تهدید تبدیل کردند. به نوشته فریدم هاوس، دولت‌های 38 کشور با کنترل دسترسی به اسناد اساسی مانند گذرنامه تردد شهروندان خود را محدود می‌کنند و 12 حکومت از ارائه خدمات کنسولی مانند تمدید گذرنامه یا صدور گواهی تولد یا ازدواج برای اتباعی که در ردیف مخالفان سیاسی باشند خودداری می‌کنند. نکته حائز اهمیت در گزارش خانه آزادی صرفاً اشاره و پرداختن به مخالفان سیاسی اجتماعی کشورهای یاد شده است، اما هیچ اشاره‌ای در این گزارش به مخالفان مذهبی حکومت‌ها نشده است. این در حالی است که مخالفان مذهبی به ویژه شیعیان این روزها در بسیاری از کشورها مانند بحرین، افغانستان، پاکستان، عربستان سعودی که حکومت‌های غیر شیعه بر آنها حکمرانی می‌کنند، هدف انواع و اقسام فشارها و تهدیدهایی که در گزارش خانه آزادی بدانها اشاره شده قرار دارند و علاوه بر آن حتی در معرض زندان و شکنجه و اعدام و تروریسم دولتی نیز قرار گرفتند. علاوه بر این کشورها، برخی حکومت‌ها هم علی رغم ادعای شیعه بودن نیز با مراجع تقلید شیعه، روحانیون، نهادهای مذهبی شیعه مانند مساجد، هیئات حسینیه‌ها و سایر افراد و مراکزی که با حاکمیت اندک زاویه و تفاوت اندیشه داشته و یا به عبارت دیگر مستقل بوده و حکومتی نباشند، به شدت برخورد نموده و گاه با حصرهای طولانی، حدک حرمت، زندان و شکنجه، مرگ خاموش و اعدام و انواع فشارها
آنان را به شدت تحت فشار قرار داده و در پاره این موارد هم اقدام به تعطیلی و یا حتی مصادره اموال آن مراکز نموده است. لذا تصور می شود که اگر نهادهای حقوق بشری بین‌المللی تمایل دارند گزارشی جامع و مانع تهیه نموده و تمامی مخالفان حکومت‌های تمامیت خواه در آن گزارش پوشش داده شده و به همه زوایای فشارهای حکومتی به آنان اشاره نماید، قطعاً زین پس باید در تحقیقات و مصاحبه ها و بررسی های خود به مخالفان مذهبی هم به نحو تفصیل بپردازند، چرا که بخش اعظمی از مخالفان حکومت ها را بخش مذهبی تشکیل می دهند که از قضا از لحاظ تعداد نسبت به سایر گروه ها قابل توجه هستند. از شیخ محمد هدایتی، مدیر شبکه ماهواره سلام از میشیگان، پیرامون این گزارش دعوت به عمل آوردیم. حاج آقای هدایتی سلام و عرض ادب دارم خدمتتون. حاج آقا، به نظر شما چرا مخالفان مذهبی حکومت‌های تمامیت‌خواه از سایر مخالفان اهمیت بیشتری دارن و چرا نهادهای حقوق بشری از جمله خانه آزادی به آنها اشاره نمی‌کنه؟ بفرمایید. عرض سلام و ادب دارم خدمت شما و بینندگان عزیز. ممنونم. این خواهش می‌کنم و همچنین عرض تسلیت به مناسبت ایام عزاداری سید شهدا علیه السلام بر بین. این مهم هست این مطلب که از دو منظر به اون میتونیم ما نگاه کنیم. یک نگاه عامی وقتی به جامعه بشری میکنیم و نگاه گسترده و وسیعی میبینیم جامعه بشری به هر شکل اینها مذهبی هستن، پیروان ادیان آسمانی و حتی مذاهب و مکاتبی که به عنوان دین مطرح هستن. پس جامعه بشری امروز دنبال میکنن یک مذهب و یک ایده و یک عقیده، اما از این که آسمانی یا غیر آسمانی باشن. پس توده ها و مردم اهمیت فوق‌العاده به دین و مذهب میدن، فارغ از این که حالا استثناء در تابع و پیرو شرایط خاص زمان برخی از کشورها ممکنه نوعی دین ستیزی یا دین بریزی داشته باشن. این نکته اول که بسیار مهم هست. جامعه بشری امروز جهان انسانی که مذهبی هستن، به همین معیار و مقیاس رویکرد اونها، مخالفت اونها، کنش و واکنش های اونها نسبت به حاکمیت های مختلف حائز اهمیت هست. و اما چرا برخی از نهادهای تبلیغاتی یا اینها نوعی غفلت درش در مطالعاتشون هست، اینه که اینها باز یا غفلت هست که باید به اینها اطلاع رسانی دقیق بشه، و یا اینکه تعمدن باز نوعی مخاطب دین گریز یا دین ستیز رو میخوان پوشش بدن. به همین جهت اینها بایکوت خبری میکنن جامعه مذهبی رو و فعالان مذهبی و دینی رو، و بیشتر این ضرر رو همین نهادها میبرن، همچنان که ما میبینیم در مقابل حکومت‌هایی که به نام دین رویکرد استبداد مذهبی و دینی رو دارند، اینها همچنان پیشرو هستند در اجرای اهداف مستبدانه خودشون. پس ما باید به این مسئله توجه داشته باشیم که جامعه بشری اولا به طور عام و گسترده مذهبی هستند، فارغ از این که حالا اسلام یا غیر اسلام، مسیحیت یا ادیان آسمانی یا غیر آسمانی. دوم این که این جوامع یا نهادهای سیاسی یا حقوقی اینها نوعی غفلت دارند و یا آمدانه بایکوت خبری میکنند فعالیت گروه‌های مذهبی و احزاب دینی را. بله، ممنونم از همراهیتون. با تشکر از شیخ محمد هدایتی، مدیر شبکه ماهواره سلام از میشیگان، که پیرامون این گزارش دعوت ما رو پذیرفتند. بینندگان عزیز، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. یک منبع در گذرگاه مرزی القائم در استان الانبار اعلام کرد
که بیش از 4000 زائر سوری برای شرکت در مراسم 40 زیارت امام حسین علیه السلام از این گذرگاه مرزی وارد عراق شدند. این گذرگاه همچنین شاهد ورود سایر ملیت‌ها برای شرکت در مراسم 40 بوده است. علاوه بر آن گذرگاه یاد شده شاهد ورود بیش از 600 کامیون نیز بوده است. گفتنی است که حضور سیلاس‌های زائران 40 حسینی از ملیت‌های مختلف علاوه بر آنکه نشان دهنده عظمت این اجتماع بزرگ در سطح جهان است، باعث احیای گردشگری مذهبی در عراق بوده و بر حمل و نقل و تجارت در منطقه هم تأثیر مثبتی خواهد داشت. اداره بهداشت استان کربلا از بکارگیری 280 تیم پزشکی ثابت و سیار برای ارائه خدمات درمانی به زائران 40 حسینی خبر داد. علاوه بر آن 5 مؤسسه بهداشتی خصوصی برای خدمت رسانی به زائران، 150 مرکز بهداشتی و درمانی در ورودی ها و مرکز استان کربلای معلا در حالت آماده باش قرار دارند. همچنین 143 تیم سیار برای واکنش سریع در مواقع اضطراری و همچنین تیم‌های آگاهی بخش و کنترل بهداشت بر نحوه نگهداری مواد غذایی و کیفیت آن نظارت دارند. گفتنی است که 20000 نفر از اعضای اداره بهداشت کربلا در آماده باش هستند و اکنون به صورت 24 ساعته برای ارائه خدمات یک پارچه مشغول به کار هستند و تا این لحظه به 1,552,890 نفر از زائران خدمات ارائه کردند. تحقیقات جدید نشان می‌دهد که پرندگان نیز مانند انسان‌ها لهجه‌های منحصر به فرد خود را دارند. این واقعیت شگفت‌انگیز توسط محققانی که لهجه‌های توتی آمازون نافت زرد در کاستاریکا را به مدت 22 سال زیر نظر داشتند کشف شد. این نمونه شگفت‌انگیز از این واقعیت است که زبان طبیعت واقعاً چقدر می‌تواند غنی و متنوع باشد. انسان‌ها تا سال 2070 بیشتر به سوی زیستگاه‌های حیات وحش نفوذ کرده و در بیش از 50% از این مکان‌ها پیش می‌روند. به گفته محققان این رخداد می‌تواند منجر به خطر بیشتر بیماری‌های همه‌گیر و درگیری انسان و حیوان با آنها و از دست دادن طبیعت شود. این رویکرد همچنین فشارها و تأثیرات منفی خود را بر روی گونه‌های مختلف حیات وحش افزایش می‌دهد. مسلمانان در اندونزی تلاش می‌کنند تا با طرح‌های مختلف میان ادیانی از جمله برگزاری سمینارهای زیست محیطی، افزایش مساجد و کلیساهای سبز، سیاره زمین را از بحرانی که در آن گرفتار شده است نجات دهند. به گزارش که همکارم در این زمینه تهیه نموده توجه فرمایید. اندونزی بزرگترین کشور اسلامی است که فعالیت‌های بیشماری را برای حفاظت از محیط زیست با استفاده از آموزه‌های اسلامی انجام داده است. کشور اندونزی با هزاران جزیره خود در برابر افزایش سطح آب دریاها و دیگر رویدادهای شدید آب و هوایی ناشی از تغییرات آب و هوایی ساخته دست بشر آسیب پذیر است و به دلیل موقعیت مکانی خود زودتر از بسیاری از کشورهای دیگر اثرات منفی بحران آب و هوا را احساس می کند. در سال 2007 زمانی که اندونزی میزبان اجلاس سالانه آب و هوای سازمان ملل در بالی بود، 10 رهبر مذهبی اندونزیایی از 6 گروه مذهبی بیانیه میان ادیانی درباره مسئولیت گروه‌های مذهبی برای رسیدگی به تغییرات آب و هوا را ارائه کردند. این بیانیه بین ادیانی تعهد رهبران دینی را برای استفاده از آموزه‌های دینی و خرد محلی برای الهام بخشیدن و ایجاد انگیزه در مردم با آموزش در مورد محیط زیست و آغاز پروژه‌های عملی حفاظت بیان می‌کند. از آن زمان نمونه‌های خوبی از این اقدام در اندونزی وجود داشته است و این کشور شاهد افزایش مساجد سبز و کلیساهای سبز دوستدار محیط زیست بوده است. از تازه‌ترین اقدام‌های اندونزی برای حمایت از محیط زیست، برپایی سمینار فرهنگی با عنوان مذهب و مسائل زیست محیطی
همکاری میان ادیانی برای توسعه پایدار توسط شعبه شورای حکمای مسلمان در این کشور می باشد. در این سمینار راه‌هایی برای فعال کردن نقش ادیان در هدایت رفتار انسان و افزایش تعهد اخلاقی نسبت به مراقبت از محیط زیست و حفاظت از منابع طبیعی آن مورد بحث و بررسی قرار گرفت. بدون تردید نقش دین جدا از سایر عوامل تاثیرگذار بر حفظ محیط زیست نیست، بلکه مکمل تاثیرات آموزش و قوانین در دستیابی به تغییر مؤثر و پایدار در عملکرد افراد و جوامع برای حفاظت از محیط زیست است. دین می تواند به طور مؤثری به تغییر رویه های فردی و اجتماعی از طریق خدمت به عنوان مرجع اخلاقی، پاسخگو کردن افراد، ترویج اصول احترام متقابل، محدود کردن مصرف بیش از حد و توزیع مجدد منابع به طور مؤثر کمک کند. ادیان مختلف در محوریت آموزه‌های خود خواستار مراقبت و حفاظت محیط زیست هستند، چرا که حفاظت از محیط زیست و منابع طبیعی آن نه تنها یک نیاز حیاتی برای تداوم زندگی، بلکه بخشی از وظایف اخلاقی و دینی است که افراد باید صادقانه به آن پایبند باشند. از حسن جمشیدی خراسانی، نویسنده، پژوهشگر دین، فعال و تحلیلگر سیاسی از مشهد مقدس، پیرامون این گزارش دعوت به عمل آوردیم. آقای جمشیدی سلام و عرض ادب دارم خدمتون. جناب آقای جمشیدی، با توجه به گزارشی که در مورد کارکرد مساجد و کلیساها در زمینه حفظ محیط زیست و تلاش میان ادیانی در این زمینه دیدیم و شنیدیم، به نظر شما چه کارکردهای مسالمت آمیز و صلح‌جویانه دیگری از این مراکز میتوان داشت؟ بفرمایید. بنده هم سلام دارم خدمت شما و بیننده های محترم شما. بنابراین بفرمایید یک تلقی فکر میکنم نادرستی از مسجد و محراب در بین مسلمان ها رایج شده. این تلقی رو باید اصلاحش کرد. بعضی ها فکر میکنم وقتی که میگه مسجد یا میریم سراغ محراب، محراب به معنای جنگه، حالا اینکه محراب یک سابقه دیرینه و گذشته هم داره. اون سابقه دیرینه و گذشته محراب بحث مرکز عبادت بودنه، یعنی خود مسجد یا در معبد یا هر چیز محل عبادت. وقتی که بحث از عبادت میکنیم، عبادت یعنی چه؟ یکیش همون نمازی که میخونیم یا روزه که میگیریم یا کلیسا یا صومعه که میریم، یکیش اون عمل عبادت که انجام میدن. عمل به دستورات الهی خودش هم عبادته. یعنی اگر که در حساب مساجد به عنوان مرکزی که مسلمان ها دیگه جمع میشن، اوامر الهی بیان بشه. اوامر الهی یعنی معروفات. معروف ها تماما اوامر الهی هستند. اگر ما این اوامر الهی و این معروف ها رو در بین مردم ترویج بدیم، آثار بسیار زیبایی میتونه در جامعه ما داشته باشه. خود همبستگی، میخوام مردم به سمت همبستگی دعوت بکنیم، میخوام به مردم به سمت زیست مسالمت آمیز دعوت بکنیم، مردم رو میخوام به سمت اخلاق دعوت بکنیم. همینی که دوستان اشاره فرمودن در رابطه با محیط زیست، محیط زیست رو خراب نکنید. اگر این بیاد یک پشتوانه دینی پیدا بکنه، به مراتب کارکرد بهتر و بیشتری خواهد داشت. بله، با تشکر از حسن جمشیدی خراسانی، نویسنده، پژوهشگر دین، فعال و تحلیلگر سیاسی از مشهد مقدس که پیرامون این گزارش دعوت ما رو پذیرفتند. تلویزیون فارسی امام حسین علیه السلام صبح روز جمعه میزبان مهندس عبدالامیر خرسان، مدیر منابع آب شهر مقدس کربلا بود. جزئیات بیشتر در این باره رو با هم ببینیم و بشنویم. مهندس عبدالامیر خرسان، مدیر منابع آب شهر مقدس کربلا، با حضور در برنامه سلام کربلا، برنامه صبحگاهی تلویزیون فارسی امام حسین علیه السلام اظهار داشت: در ایام زیارت اربعین سعی می کنیم مقدار آب سیار بیشتری را برای این مناسبت فراهم کنیم و همه ساله از فعالیت های سال گذشته درس می گیریم و برنامه های مفید تری برای سال بعد تهیه می کنیم. مهندس عبدالامیر خرسان در ادامه افزود: در رابطه با تأمین آب با سایر دستگاه ها از جمله استانداری و همچنین اداره آب و فاضلاب استان همکاری داریم.
مدیر منابع آب شهر مقدس کربلا در رابطه با پروژه‌های در دست اقدام این اداره اظهار داشت با مدیریت مؤسسه مصباح الحسین و شبکه امام حسین علیه السلام که بر اساس توصیه های مرجع عالی قدر آیت الله العظمی شیرازی پیشبینی حضور و پذیرایی از 50 میلیون زائر در سال 2030 را دارند ارتباط تنگاتنگی داریم و تلاش میکنیم که با تمام قدرت نسبت به این چشمانداز عمل کنیم و طبق برنامه جلو رویم تا در سال 2030 به این تعداد زائر برسیم و توانایی پذیرایی از آنان را داشته باشیم. و برداشت از آب رود فرات و حفرجاهای جدید از آبهای زیرزمینی را برای تأمین آبرسانی به شهر مقدس کربلا در بالاترین و مطلوبترین وضعیت از جمله اقدامات اداره منابع آب شهر مقدس کربلا ذکر نمود. مهندس عبدالامیر خرسان احداث پروژه دیگری به منظور تأمین 4000 متر مکعب آب در ساعت و احداث یک پروژه دیگر جهت تأمین 10000 متر مکعب در ساعت از رود حسینیه را از جمله اقدامات دیگر آن اداره در این راستا برشمرد. مدیر منابع آب شهر مقدس کربلا با اشاره به هماهنگی میان اداره منابع آب، اداره آب و اداره فاضلاب شهر مقدس کربلا و افتتاح پروژه‌های بزرگ برای آبرسانی به کربلا تأکید کرد که انشاءالله این پیشرفت‌ها در حال گسترش است و چشم‌انداز 50 میلیون زائر در سال 2030 غیر قابل دسترسی نیست. نگاهی دوباره به سرخط خبرها. تازه ترین گزارش فریدم هاوس همراه با نقصی بزرگ در نپرداختن به مخالفان مذهبی. مساجد و کلیساهای سبز تلاش میان ادیانی در اندونزی برای حفظ سیاره زمین. مدیر منابع آب کربلا با هماهنگی میان اداره منابع آب، اداره آب و اداره فاضلاب کربلا و افتتاح پروژه‌های بزرگ برای آبرسانی به کربلا، چشم‌انداز 50 میلیون زائر غیر قابل دسترسی نیست. بینندگان عزیز، به پایان این بخش از اخبار شبانگاهی رسیدیم. ممنونم که با ما همراه بودید. اللهم عجل لولیک الفرج. خدا نگهدار. شب خوش.